واسه چطور بچه‌ها، من آرتین هستم. امروز اومدیم با یه آنباکسینگ دیگه. کلا چنل رو باید بذارم آنباکسینگ. با یه آنباکسینگ دیگه از کیبورد پیک تک یه چیزی هم مایا هست. بریم با هم دیگه این کیبورد رو آنباکس کنیم و ببینیم کلا چه قابلیت‌ها داره و چه جوری هست این کیبورد. این کیبورد رو من از آمازون سفارش دادم و مستقیم از یکی از اعضای فامیلمون آوردنش اینجا. قیمتی که من خریدم 26 پوند بود که به پول ایران تقریبا یه 500 تومانی میشه. کیبورد خوبیش اینه که مکانیکاله و حس خوبی که مکانیکال داره خیلی اینا اصلا اینا خودشون یه قابلیت خوبی از این چیزن. خب جبر که باز میکنیم با این صحنه مواجه میشیم که فقط خودمون کیبورد هست و کلا مشکل دارم با آنباکسینگ کردن چیزای مختلف. صدای میده این. خب تو اینجا کیبورد هست و دفترچش و یکی از این یاروها که باش کلیدا رو میتونید اجزاش رو در بیارید و بکنید. خب اینو بعدا میفهمیم چیه. خب با اینا خب این کیبورد مکانیکاله. مکانیکال یعنی چی؟ یعنی وقتی که شما روش صدا میدید همچین صدایی میده. خیلی صدای خوبی میده و اینکه کلیداش هم اینجوری که مثلا شما از این استفاده میکنید و اونو این شکلی در میاد و زیر اونا هم دکمه هست. همونطور که میبینید زیر اینا هم دکمه هست و اینا رو دوباره میتونید بذارین سر جاشون. یه چیز دیگه که خیلی خاصه توی این نورپردازی هست که داره و میریم با هم دیگه نورپردازیش رو ببینیم و کلا ببینید چه شکلی هست. حالتهای مختلفی هم که داره. یه دونش هست که شما FN رو با این فشار میدین که کلش نورانی میشه. یکی دیگه هست که FN با اینه که شما هر کلیدی که بزنید یه حالت این شکلی داره. البته حالت مختلف همون هم داره که مثلا اینو بزنید مثلا اینجوری جاشون میمونه آروم آروم. حالت دیگه ای که داره همین دوباره میزنیم مثلا یه حالت این شکلی توی یه خط مثلا هر کلیدی که میزنیم میرند. حالت دیگه ای که داره این شکلیه که خودش اتوماتیک میره ولی خودش حالت مختلفی همین باز داره که این حالا جالبه. یکی دیگه هم هست که هی آروم آروم کم و زیاد میشه نوراش حالت مختلف. یکی دیگه هم که این شکلیه مثلا این یکی میتونه چیز جالبی باشه. یه حالت دیگه هم این شکلیه که دیگه حالت نیست، این خاموشه. بعد این هم خاموششه. یکی دیگه هست که وقتی که روشنش کنیم و اینو مثلا با این بزنیم، نه اینکه در واقع خودشه، با این بزنیم مثلا این قسمتی هست که گیمرها معمولا ازش استفاده میکنن. مثلا بچه گیمرها میدونن اینا به چه درد میخوره. یا مثلا دوباره FN رو بزنیم با این که این ست کلید اینجا با ست کلید اینجا رو میاره و کلا خیلی چیز کیبورد جالبیه و من خودم به شخص خیلی این حالتش رو دوست دارم که FN رو با این فشار بدیم و ازش استفاده کنم. خیلی جالبه برام. من آرتین هستم. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. یه دونه روم تورم حالا که همه چی اومده یه دونه روم تورم حتما میذارم تا دیگه همه چی رو با هم دیگه بریم ببینیم و اینکه ببینیم کلا چه جور هست. لایک و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم. فعلا